پرسپولیس ارزش صلح آسیا گره زدیم دلا رو با عشقت پرسپولیس برد و باختت که مهم نیست ما به پات میمونیم هوا دار پشتت مثل کو قدرتو میدونیم پرسپولیس کل آسیا دیدن تعصب و غیرت تو تیمی مثل تو نیست همه جا به رخ کشیدی همیشه قدرت تو پرسپولیس تیمای مدعی آسیا رو میبری هر سو بله این روز رو به همه سادات هم تبریک میگیم مظاهر رحیم پور محمد عسکری محمد ابراهیم خانوار داوود فنایی حمید مطهری کریم باقری محمد امامبردی علی رضا اشرف یحیی گل محمدی مدیر تیم افشین پیروانی و کاپیتان سید جلال حسینی آقا من به ایران نمیخوام اون 20 دوره مسابقات لیگ حرفه‌ای فوتبال ایران هفته سیوم از 20 دوره با قهرمانی پرسپولیس به پایان یافت و تا دقایق دیگه جام قهرمانی در دست قهرمانان سرخپوش ایران پرسپولیس خواهیم دید نه بود که پرسپولیس اولین بازیش رو در رقابت‌های 20 دوره رقابت‌های لیگ برتر برابر سایپا انجام داد امشب هم آخرین بازیش در برابر پیکان و قهرمان رقابت‌های لیگ برتر فوتبال کشور برای پنجمین بار متوالی این پرسپولیس است که به این عنوان دست پیدا می‌کنه خب کم کم آماده میشیم برای اهدای جام قهرمانی به کاپیتان خب میخوایم بریم سمت یه تصویر موندگار دیگه از سجل حسینی و یه افتخار موندگار برای باشگاه پرسپولیس آقای عزیزی خانم داره چونه میزد انگار آقای عزیزی خانم اونجاست آقای بهاروند آقای سمی هم همینطور ریاست فدراسیون فوتبال و مدیر عامل باشگاه پرسپولیس میخوان جام قهرمانی بدن به سجلات تا شما یه بار دیگه جام قهرمانی لیگ رو بالای دستای سجلات کاپیتان پرسپولیس ببینید قراره با 5 شماره معکوس ان شاء الله جام قهرمانی رو 5 شماره آقای تفکری میگن و ان شاء الله جام قهرمانی بالا میره دوستان همه آماده ان عکاسا و فیلم بردارا 5 پایان دوره 20 رقابت‌های لیگ برتر با قهرمانی پرسپولیس و جام بر فراز دستای پرسپولیسی هاست تو یا
یه جریانی مثل طوفانی، بیکرانه بیکرانی، تو همون جامی که تو دستامی قبلگاه عاشقانی. عشق دیرینه با تو شیرینه، لحظه های زندگانی، دین و آیینم با تو میبینم، شب و خواب قهرمانی. من سرت شرط میبندم، شرط ندارم که برندم تیم قرمز سیم عشق، هر جا که اسم تو باشه بایدم توفان بپاشه، باید اسمت بدرخشه. چه غروری تو نگاته، همه دنیا زیر پاته، با گلات قهرمانی. تو به هم زندگی میدی، آبرومونو خریدی با یه تیم کهکشانی. خوشگلم ارتش سرخ دلم که تو قلبم خونه کردی، سالیان ساله که با تو عشق و حاله که تو منو دیوونه کردی. مذارت شرط میبندم، شک ندارم که برندم تیم قرمز تیم عشق، هر جا که اسم تو باشه بایدم توفان به سیاوش نعمتی عزیز کنار ماست. سیاوش آقا خسته نباشید، میگم تبریک میگم. چی شده؟ دست بزن میفهمی چی خود مدال دیگه همین تام پرسپولیسیا انشالله بریم برای ششمیش دیگه، ششمی قهرمانی انشالله. مسئولیت چطور بود؟ خدا رو شکر بازی هم کردی. بله خدا رو شکر. فصل چطور بود؟ فصل عالی، ولی یه مقدار بازی‌ها یه مقدار طول کشید، ولی خب خدا رو شکر تونستیم با قهرمانی تمومش کنیم، انشالله که سال بعدم بهتر کنیم دیگه. سیاوش خیلی متشکرم از تو. مهدی شیری هم با ماست، با شریفی. آه چیکار کردی شما؟ خودتون رو مصدوم کردین؟ خدا رو احترام مرتبه شد. ما الان جدی بخوام بگم داغیم، الان نمیدونیم چیکار کردیم. اشاره تا 50 سال دیگه فکر کنم یه تیم بتونه کار کنه. ولی ما به هیچ کس نمیبازیم. نه جام میدیم نه میبازیم. حالا اونشو دیگه من خیلی در جریان نیستم. آقای کنانی، الان شما نوازنده ای بعد سازتون ما همه چیز زننده ای. نگاه کن بذار من یه چیزی بگم، ما به هیچ کس نمی بازیم، به هیچ کس جام نمیدیم. نه 1 2 3 4 5 یعنی چی؟ اجازه که من چیزی نگم. بله بله بله، من کار ندارم با شما، کار دارم. این 5 یادتون باشه، من که رفتم ولی هوا میری ها میری جدا قطعی شو جدایی. من دیگه قولی که دادم گفتم تا آخر فصل میمونم، هر چی دارم از دل و جونم میذارم واسه این هواداری. ان شاءالله قهرمانی پنجم بیاد با شما. ما 5 الان پس بنی رفتنت قطعیه دیگه. بله رفتن آقا قطعیه. بسیار عالی، متشکرم از حسین کنانی و شوزی موافق. قطر ایشون رفت قطر به سفر قطر کرد، حسین کنانی زادگان. تا حالا ببینیم شاید چه جوریه بازم با جشن قهرمانیشون. هرچی جامعه اینجا واسه ماست، این تیم خاص آسیا. هر ساله که پرچم بالاست، خاطرم اون آرزوی خیلی ها. هرچی جامعه اینجا واسه ماست، این تیم خاص آسیا. به نام خدا، سلام و عرض ادب دارم خدمت شما آقای احمدی، همینطور بینندگان محترمتون. واقعا فصل سختی بود. اگه بخوام راجع به این فصل صحبت کنم میتونم 5 تا کتاب بنویسم. واقعا خیلی سختی کشیدیم، خیلی سختی کشیدیم، ولی تقدیم میکنیم این جامو به هوادارای خیلی خوبمون که واقعا زحمت کشیدن، همیشه انرژی مثبت به ما دادن و واقعا این جام مال اوناست. یکی از جداشده‌های تیم تو که شد کنانی، الان همینجا خدافظی کرده، گفت من قول میدم که تا آخر فصل بمونم تاش میرم. تیم شرایط چجوری میشه؟ خیلی ها تمدید قراردادشون، یعنی قراردادشون تموم شد، باید باشه تمدید بشه. بله شرایط سختی آقای احمدی. من امیدوارم که مدیران باشگاه
تلاش کنن تا بتونن تیممون رو حفظ کنن، اگر نه سال سختی خواهد بود. دیگه چند روز دیگه آسیا منتظر پرسپولیس و دیگه نمایندگان ایران دوباره. دقیقاً، باید یه برنامه‌ریزی خیلی خوب داشته باشیم، ولی باید میگم تیممون رو حفظ کنیم و در ادامهش بتونیم یارایی که نیاز داریم رو اضافه کنیم. اینو چجوری کنترل می‌کنی؟ ایتیابی میبینم شما همش باهاش حرف میزنید، صداش میکنید، گفتی دلمن واقعی فوتبال ایران تمام شد. میتی واقعا خوش قلبه، یه بازیکنیه که همیشه با همه وجودش کار میکنه، خیلی مواقع ازش انتقاد شده ولی شما میبینید که چقدر هر موقع تیم بهش نیاز داشته کمک خیلی بزرگی به ما کرده. اوله گونار سولشر یحیی و شماست دیگه. دقیقاً. آقا خیلی مخلصی، متشکرم. با میتی سورابی میخوام صحبت بکنم. دوستان تصویر بردارم میگم که آقا برو این و برو اون و مهدی ترابی پیش ماست. مهدی جان خسته نباشید، میگم تبریک میگم قهرمانی. مرسی ممنونم. مرسی ممنونم. به نام خدا منم تبریک میگم اول به هوادارامون. انصافا قبل بازی اومدن جلوی در شرمندمون کردن، خیلی عجیب و غریب واقعا. انصافا اومدن همزه منتظرن ها، صداهای بوق و اینا میاد، صداشون میومد دقیقه 80 بعد دیگه صداشون میومد. بازم دمشون گرم، اومدن اینجا انصافا انرژی دادن به ما و خدا شکر شرمنده‌شون نشدیم. امیدوارم که بتونیم همین روندمون تو سالهای دیگه انشالله تو آسیا ادامه بدیم و بتونیم دلشون رو شاد کنیم. کلا پرسپولیس امسال چطور دیدی؟ تو یه مقطعی رفتی دوباره برگشتی، اون انسجام، اون هماهنگی. پرسپولیس انصافا همیشه پرسپولیس، مهم نیست کی هست کی نیست، همیشه داره عملکرد خوب خودش رو نشون میده و دیگه یواش یواش همه رقبا دارن به این اعتراف میکنن که این قدرت پرسپولیس که انصافا داره نتیجه میگیره. امیدوارم میگم تو سال بعد توی همین بازی آسیایی که پیش رو داریم بتونیم عملکرد خوبمون رو ادامه بدیم و بتونیم جامای زیادی به هوادارمون بدیم. خیلی متشکرم. آقای داوود فنایی مربی دروازه‌بان باشگاه پرسپولیس. خیلی آقا داوود فکر کنم که چهره‌های قدیمی باشگاه استقلال پرسپولیس رو دوست ندارن مربی گلر بشن وقتی خودشون گلرهای حالا ناماشنایی بودن، اما شما در کنار پرسپولیس بودید، هستید و حالا جشن قهرمانی رو هم الان گرفتید. چطور بود مسابقات امسال؟ اول سلام عرض می‌کنم خدمت شما همه بینندگان، یه تبریک ویژه به هوادارام میگم، واقعا جاشون خیلی خالیه. به هر حال من 13 14 ساله که کار می‌کنم مربیگری و خیلی خوشحالم که تو این سال خورده‌ای که اومدیم پرسپولیس تونستیم به نحو احسن کار کنیم و دل هوادارا رو شاد کنیم. فصل چطور بودش؟ خیلی فصل سختی بود، واقعا خیلی سخت بود. به هر حال شرایط سخت بود، کرونا بودش و من فکر می‌کنم که علاوه به اضافه اینکه اصلا تماشاچیام نبود، واقعا خیلی فصل سختی بود. ولی تبریک میگم به همه بچه‌هامون و همه هوادارامون، امیدوارم که بتونیم سال‌های آینده خوشحالشون کنیم. خیلی متشکرم از آقای فنایی. آقای نوراللهی عزیزم به جمع اضافه خواهند شد. احمد نوراللهی عزیز به جای ما اضافه میشه. ما با آقای نوراللهی و آقای پیروانی هم میخوایم صحبت بکنیم. افشین خان احمد آقا با هم دی... آقای پیروانی احمد آقا بفرمایید. افشین خان خسته نباشید، به شما میگم، بهتون تبریک میگم، قهرمانی پنجم و فصل عجیب و غریبی رو سپری کردین. فکر میکنم شما هم چالش های شاید جدیدی رو به عنوان یکی از مدیران فعال در فوتبال کشورمون تجربه کردین امسال. سلام و عرض ادب دارم خدمت شما همکارای محترمتون، آرزوی بهترین ها دارم، انشالله سلامتی به کل مردم دنیا به خصوص مردم عزیزمون برگرده. خب تبریک میگم، پیروزی خوبی بود، قهرمانی خوبی بود، سخت بود. ما خیلی سرمایه داریم، تیم سرمایه داری هستیم، سرمایه ما هواداره عزیزمون هستن. واقعا اینجا دوست دارم بگم ما پول داریم، پولمون هوادارامونن، پولایی که تیمای صنعتی دارن، پولایی که تیمای دولتی دارن. ما سخت بود مقابله کردن باشون، ولی خب ما یه سری بازیکن با غیرت داریم، هوادارهای خوب داریم، کادر فنی با سواد داریم. خدا رو شکر اتفاق خوب برامون رقم خورد. تبریک میگم به همه. الان هم یه قول به هوادارا میدم. سال گذشته گفتم این استادیوم آزادی عادت کرده به قهرمانی ما. الان هم به هوادارا قول میدم مطمئن باشن ششمین قهرمانی هم سال دیگه ما انشالله خواهیم. قول بکنم خیلی سنگینیه، ولی حالا باید ببینیم که محقق خواهد شد یا خه. آقای فرمانی ششمیش رو نمیتونن فیلمش رو کاری کنن که نباشه شیشتایی رو. اینو من اینا رو میگم چون که خیلی فشار روم بود، واقعا چند تا تیم متحد شده بودن که ما قهرمان نشیم. ایراد نمیگیریم بهشون، وضعشون خوب بوده، ولی ما تیم قهرمانیم، پرسپولیسیم و مطمئن باشید حالا قهرمان. درود بر شما. خیلی متشکرم آقای فرمانی عزیز.
زر وقتشون رو خیلی نمیگم، میخوایم با آقای نیرواللهی آقای کمال کامیابینه عزیز هم صحبت کنیم. آقا دوست ببخشید که راحت نتونم میکروفونو بچرخونه. آقا شما چطور بود؟ مسئولیت شما رو امسال خیلی فکرام اذیت کرد، چرا که از رفقا و ترکیب یه هرچنگای دور میموندین. خدا رو شکر، خدا رو شکر تونستیم که پنجمین قهرمانی رو به دست بیاریم و به هوادارامون تبریک بگم. خیلی خیلی خوشحالم که جزوی از تاریخ باشگاه پرسپولیسم و به خودم افتخار میکنم و امیدوارم که همین روند ادامه داشته باشه. عمل آقا چطور بود؟ قهرمانی پنجم متوالی، گل‌های خیلی سرنوشت‌سازی رو هم امسال به ثمر رسوندی. تلاش فکر کنم 15 ماه بازیکنان و کانتر فنی و هواداری که همیشه حمایت کردن تیمو، به نظرم یه رکورد تاریخیه برای فوتبال ایران و قطعا فقط از تیمی مثل پرسپولیس که تیم خیلی بزرگی برمیاد و خیلی خوشحالیم که تونستیم این رکورد رو بزنیم و شادی هوادارا مهمترین چیز برای بازیکن است. قرارداد بازیکن ها خیلی شما الان قراردادتون تموم شد نه؟ بله فکر کنم شما هم اینطور؟ بله. الان قرارداد 5-6 تا بازیکن پرسپولیس امسال تموم میشه. صحبتی شده که جدا بشین یا بمونین؟ پیشنهادی میدونن که دارین هر دو نفر؟ سرنوشتتون با باشگاه چی میشه؟ ببین خب پیشنهاد برای بازیکن ها خیلی زیاده. بازیکن ها واقعا فوق العاده کار کردن. به نظرم باید مدیریت تلاش خودشو بکنه که بتونم. الان گفتین مدیریت، آقای سمی پیش ما هستن. تا گفتن مدیریت آقای سمی بالاخره اومدن تا صحبت بکنیم. کمال جان شما نظرتو بگو. به نظر من حرف درستی رو احمد نوراللهی عزیز زد. احمد اون یکی از بازیکن با اخلاق خود کمال هم تو و دوست داشتنی فوتبال ایران. من اینجا میخوام واقعا یه تشکر کنم از آقای سمی. واقعا بدون حاشیه اومدن کارشون رو انجام دادن. واقعا ما به یه همچین مدیرای نیاز داریم. تو این چند سالی که آقای سمی لطف کردن اومدن یه آرامش خاصی به باشگاه اومد. امیدوارم که همین روند اتفاق بیفته و باشگاه ثبات عالی داشته باشه. از شما کاملا خیلی متشکرم، ممنونیم. آقای سمی با آقای نیرواللهی صحبت کردیم، با اعضای کادر فنی صحبت کردیم. احمد جان دوستان نمیذارن، دوستان آقای نیرواللهی صحبت. ما که همیم نزدیکتر احمد آقا. آقای سمی بچه ها بودن که مدیران باشگاه دیگه الان شاید وظیفه سنگین رو به دوش خودشون خواهند داشت. حفظ کادر فنی، حفظ بازیکنایی که قراردادشون تموم میشه و حفظ شاکری تیم. به شما تبریک عرض میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. اول از هر چیز من تبریک عرض میکنم این قهرمانی رو و خیلی خوشحالم که در ایام عید غدیر این قهرمانی اتفاق افتاد. به همه هوادارا تبریک میگم، به کادر فنی و بازیکنامو، تمام کارکنان باشگاه بزرگ پرسپولیس. ان شاءالله که موفقیت‌های باشگاه ادامه دار باشه. حالا ان شاءالله کار بعدی ما شروع میشه بعد از اتمام مسابقات دیگه. کادر فنی که الحمدلله قرارداد دارم، چند تا از بازیکنان هستن که قراردادشون به اتمام رسیده. ان شاءالله بعد از حالا تعطیلات یک دو روزه که احتمالاً دارن با هم دیگه مذاکره می‌کنیم که ان شاءالله 6 تا بازیکنان وحید امیری نیرواللهی 5 نفر باشون هم صحبتی شده از قبل. بله قبلا که کنانی که آب پاکی رو الانم ریخ، گفت من قول داده بودم که بمونم قهرمان شد تیم قطعا میرم قطر. یعنی ایشون دیگه رفتنی شد. هم الان گفت شستن کنانی پرسپولیس بودن دیگه از ایشون سر شد. جمله سنگین بود و جالب. و اینکه آقای مغان رو چیکار میکنیم؟ 500-600 هزار دلاری ظاهرن پیشنهادی که برای سانتا کلارا باید در نظر گرفته بشه. اجازه بدید که این صحبت ها به نتیجه ما برسونیم، چون همه اینا گمانه‌زنی رسانه هاست. هنوز اتفاقی تو این زمینه نیفتاده. یعنی خود پرسپولیس هنوز هیچ اقدامی نکرد تا بذاره بازی آخر تموم شه بعدن. که کردیم ولی خب به نتیجه هم نرسیم. ان شاءالله به نتیجه برسیم. به اطلاع هوادارا ان شاءالله قطعا برسیم. اون توفیقی ذره ذهنتون رو مشغول کرد. من سوال کردم، یعنی گفتم نه. من هم چیزی دارم. نه اینجوری نیست. بدایای باشگاه در چه وضعیتیه؟ بدایای که پایدار دیگه. همچنان پای بجا. پرونده روی پرونده در فیفا و UFC این برمون. حالا ان شاءالله که در سال جدید فوتبالی. ان شاءالله که بتونیم درستش کنیم. انشاءالله. متشکرم از آقای سمیه عزیز. خیلی ممنونم براتون. آرزو موفقیت دارم. به شما تبریک عرض می‌کنم.